الحمد لله رب العالمين صلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم برادران عزیز و نمازگزاران محترم. خداوند را شکر میکنیم که من و شما را در خانه خودش با تن صحت، با ایمان و توفیق، با بندگی هدایت کرد و راهنمایی کرد و در ماه مبارک رمضان به شب‌های قدر رسانید که امشب یکی از شب‌های طاق دهه آخر ماه مبارک رمضان است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند التمسوها فی وتر العشر الاواخر، یعنی شما شب قدر را، یعنی شب‌های طاق دهه آخر ماه مبارک بجویید. امشب یکی از شب‌های قدر است و برای گذشتگانمان دعا میکنیم که الله تعالی پدران و مادران مؤمنین مسلمین، گذشتگی‌های ما و شما و تمام مؤمنین مسلمین جهان رحمت و مغفرت شایسته جنت کند، زنده را هدایت و توفیق بندگی نصیب کند. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم برحمتك یا ارحم الراحمین. برادران عزیز، حسب ترتیب و بیان سوره ها ما و شما در سوره نور هستیم که سوره نور یکی از سوره های مدنی هست، تقریبا 64 آیت دارد. سوره نور یگانه سوره هست که به همین نام فقط شناخته می شود، الله نور السماوات والارض. این آیت که در همین سوره ذکر می شود، تسمیه یا نامگذاری سوره هم با همین که سوره نور، آیت نور در این ذکر می شود، برای همین نامگذاری شدگی است سوره نور. با یک نام این مشهور است، دیگر نام غیر از سوره نور دیگر نام ندارد. و گفتیم که این سبب نزولش هم امروز ما بیان میکنیم برای شما. و این سوره مجتمع هست، یعنی چگونه جامعه را ما بسازیم و جامعه چگونه بندگی خدا داشته باشد. حضرت عمر میگفت که شما فرزندان و خاندانتان سوره نور را تعلیم بتید. در این سوره نور چیزهایی هست که اگر بنده مؤمن اونا را بیاموزد میتواند که در مجتمع یک انسان صالح و سالم و بی‌ضرر زندگی کند. و سبب نزول سوره نور شما میدونید که قصه افک است. افک یعنی بهتان بستن به عایشه رضی الله تعالی عنها، مادر مؤمنین، اون پاکدامن، اون فقیه، اونی که بعد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بسیاری از مسائل دین را بر امت رساندن. چون که با اتفاق اهل علم عایشه مادرمان وقتی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم از دنیا گذشتن همگی 18 سال عمر داشتند. و شما ببینید که سخن درباره چی می رود در اینجا؟ در عرض و آبروی خانه یگان صحابه صحبت نیست یا انسان مؤمن و مسلمان، در خاندان نبوت صحبت می شود. قصه از اینجاست که گفتیم سبب نزول سوره نور هم همین است. عایشه مادر ما خودش نقل میکند، میگد که وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم جای سفر میکردن یک عادت داشتن که چون که ازواج مطهرات زیاد بودن، 9 نفر بودن، میگه کان اقرا بینهن، یعنی رسول اکرم قرعه کشی میکردن بین اینها، فمن خرج منهن سهمها، کسی از اینها نامش که میبرامد هموش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگه میگرفت سفر میکرد. فاقرا بیننا فی غزوه غزاها رسول الله صلی الله علیه و سلم، یکی از غزوه هایی که رسول اکرم میخواستن بروند در یک جنگ، میگه بین ما قرعه کشی کردن، فخرج سهمی، میگه نام من برآمد. یعنی اراده الله رب العزت در این سفر همین بود که در اون غزوه ذات الرقا میگه ما برآمدیم با سفر با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رفتیم. میگه در اونجا غزوه یعنی جنگ به انتها رسید. از اون طرف بر میگشتیم، وقتی
من میگه در شتر خود در حودج خود بدم. یعنی شما همتون میدونین بالای شتر یک چوب گذاشته میشود که زنها در داخل همون میشینن، یا اینکه پادشاه اگر سفر میکرد یا اینکه کلان قوم سفر میکرد در داخل همون مینشست. میگه من در حودج خود در بالای شتر خود سوار بدم. ما با قوم میگه برگشتیم به سوی مدینه. وقتی برمیگشته میگه در اونجا در یک جا ایستادن میگه قافله، و در اونجا من میگه رفتم برای قضای حاجت. فرجعت من شأنی، میگه من از اونجا برگشتم. وقتی من برمیگشتم میگه من عقد داشتم میگه، یعنی چی میگیم اون رو، هار زره یک چیزی میگه در گردنم داشتم، همون عقد میگه من گم کردم. پس گشتم برای کفت کافی همون عقد. میگه وقتی من او را کافتم تفتیش کردم، جای رفتگی بود، جای حاجت، همه جا را میگه کافتم، او را یافتم. وقتی یافتم برگشتم آمده میگه قافله را رفته بود. میگه عایشه مادرمان از امهات المؤمنین هست. در شأن او این قصه را برادران به خاطر ما میرسانیم که وقتی از یک رویه، از یک پدیده نامطلوبه که مفهوم دین، معنای دین ندانستن، تا حاضر سخنهای زیادی میگن جوانان مؤمن مسلمان بدانند که این قصه از کجا بود تا کجا رسید. میگه وقتی که من برگشتم آمدم قافله رفتگی بود، من میگه در همونجا من ایستادم که قافله وقتی که مرا میبیند، چون که زنهای اون زمان به نهایت نحیف بودن، نمیدونستی که در اون حودج هست یا نیست. و اینم بعد آیت حجاب بود. آیت حجاب که سال 5 هجری فرض شده بود حجاب، این سال 6 هجری است. میگه بنابراین کسی هم خبر نمیگرفت که این شخصیت در درون حودج هست یا نیست. بنابراین میگه من برگشتم در اونجا نشستم و میگه گفتم مرا که وقتی دیدن در حودج نیستم برمیگردن مرا میگیرن. در همونجا میگه مرا خواب برده است. و ما ایقظنی الا استرجاع. صفوان ابن معطل السلمی این از عقیب قافله می آمد. این عادت داشتن مردم عرب، هر جا که قافله می ایستاد دم می گرفت، یک کس از عقیب می آمد که یگام چی نمانده باشد اون را با خودش می گرفت. صفوان ابن معطل السلمی میگه آمد دید که عایشه مادرمون در اونجا خواب است. عایشه مادرمون میگه مرا نخیزان چیزی مگر استرجاع صفوان. او چی گفت؟ گفت این لله و این الیه راجعون. یعنی اینا عایشه را فراموش کردن در اینجا. همین سخن که کرد عایشه مادر مخیز میگه فوالله، قسم به الله، میگه او با من هیچ صحبت نکرد، شتر شپایون کرد، در شتر ما سوار شدیم. میگه آمده، میگه وقتی میگه ما در مدینه میدرآمدیم دنبال قافله، منافقین موقع یافتند در عرض و آبروی خاندان نبوت سخن کردن. اینا اولین کسی که صاحب افک است عبدالله ابن ابی ابن سلول. این منافق، این انسان پست گفت هلک من هلک. یعنی گویا که صفوان ابن معطل السلمی کاری ناجای با مادر مؤمنین کرده باشد و این آوازه را پهن کرد در مدینه. و عایشه مادر ما میگه من دختر جوان بودم، از این چیزها نمیدانستم. میگه وقتی که خانه آمدم روز تا روز این آوازه ها پهن میشیدن. و ام مستع میگه من بیرون برآمدم، اون میگه یکی از اون نزدیکای خودش که در غزوه بدر شرکت کرده بود میگه همون را لعنت کرد در پیش من. همون مرد میگه من را گفتم تو کسی را لعنت میکنی که در غزوه بدر شرکت کرده است؟ گفت او میدونی در شأن تو چی میگه؟ گفت چی میگه؟ گفت تو خیلی سخنها میگه که تو از قافله عقیب ماندی و با صفوان ابن معطل السلمی و فلان فلان، همون سخنهای ناجارا میگه. از اونجا عایشه مادرمون اطلاع پیدا میکند که در دهن مردم در مدینه منوره نسبت خانواده پیامبر این چنین سخن هست. این قصه تمام علمای دین نوشتن که به خاطر هست که مؤمنین مسلمین جهان دا این تسلیت باشد که اون خانوادهشون اگر پاک دامنن و با این چیزها تهمت میشوند، این هم تسلیت برای اونا باشد. یعنی این چیزها در همه زمان بود.
جماعت پلید ناپاک در هر زمان بودن که موقع میگفتن که آبرو یک خاندان برن. اما این دفع آبرو و عرض خاندان نبوت اینو صحبت کرده. میگه وقتی که من آمدم پیامبر را گفتم که من میخوام که خانه پدر و مادرم برم. پیامبر میگه با من صحبت نمیکرد بسیار، از اینکه آوازه بسیار شده بود. میگه مرا گفت که میتونی برای خانه پدر و مادرت، من باید این امر تحقیق کنم. میگه گفت میگه از اونجا من خانه آمدم، با مادر ملاقات کردم، پدر ما دیدم. میگه و چما گفتم که میدانی که چی گپ هست در مدینه؟ میگه اون برای تسلیت دل من اول چند سخن گفت، بعدم گفت که ای عایشه تو را با اون صفوان ابن معطل سلمی همین خیلی صحبت های دنبال تو است. اون شب میگه تا روز من گریه کردم. فردا دیدن که آوازه به نهایت زیاد شد، کسان صادق بدن، مؤمن بدن، مسلمان بدن، این گمان را به خاندان نبوت نکردن. ما رأینا من اهل بیته الا خیرا، گفتن ما از خاندان نبوت جز نیکی، جز بندگی خدا، جز عفاف و پاکی چیزی ندیدیم. حتی مادر ابو ایوب انصاری میاد خانه میدارد، ابو ایوب انصاری را میبیند بچه‌ش، میگه بچه میگه میدونی در مدینه چی گپ است؟ میگه چی گپ است؟ میگه عایشه را خیلی میگن. میگه تو چی میگویی مادر جان؟ فکر تو چی است؟ گفت که من از عایشه جز پاکی و نیکی چیزی ندیدم، این چیز دروغ است. ایوب انصاری مادرش گفت هی خیر منک، ای عایشه جان، گفت عایشه ای تو در نیک و پاک است، نشود صحبت بکنی. تعداد انسان های صادق و مومن این سخن کردن. بعضی ها روز تا روز جماعتشون زیاد میشیدن، تهمت ها و اغوا و شما میدونین مردم دنبال همین است. همه دور و زمان مردم از این که بخیزه براد یک کاری کند، روزگار شبیند، گستش با همین جماعت ها در غیبت در همین چیزا. میگه از اون جا بود که پیامبر صلی الله علیه وسلم علی و اسامه ابن زید خیرات کرد، مشورت گرفت از اونها که من چیکار کنم. مردم مدینه در خاندان من صحبت ها را میکنن. و عبدالله ابن ابی ابن سلول این منافق این افواه را گفت پنگ کرد، من چیکار کنم؟ اسامه ابن زید گفت که ای رسول اکرم ما رأینا من اهلک الا خیرا، ما جز پاکی و نیکی از خانواده تو چیزی ندیدیم، این فکر من است. حضرت علی گفت که ای رسول اکرم، گفت اگر صحبت های این خیلی هست راهش باز که برو. گفت و نساء غیرهن کثیر، زنها غیر این عایشه و دیگه خیلی زیاده، یعنی راهش باز کن. اما رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بعد از خدیجه و عایشه مادرمون به نهایت دوست می داشتن، عالمه و فقیه بودن، با وجود جوانش دانا بودن. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حضرت علی دید که چیزی نمیگه، گفت که فاسأل الجاریه، او همی غلام زنی که با عایشه هست از این بپرس. بریره نام داشت. این بریره را فریاد کرد، بریره گفت که ما رأیت منها الا خیرا، ای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، گفت من در همسر تو جز نیکی و پاکی چیزی ندیدم. این سخنها را عموما ما قبول نداریم در باره. اونجا بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بالای منبر آمدن، مردم جمع کردن. در خاندان رسول اکرم گپ می شود، عرض و ننگ و ناموس این خاتم پیامبران صحبت می شود. گفت ای مردم، آیا کی از شما در بر من نیستد در مقابل اون انسان هایی که در خاندان من گپ می زنند؟ و ما رأیت من اهل ایرا خیرا، من از خانوادم جز نیکی و پاکی ندیدم. گفت و اون مردی که میگن صفوان ابن معطل سلمی را ما رأیت منه الا خیرا، من از او جز نیکی گفت چیزی ندیدم. انسان مرد نیک صالح است. گفت همسر من خاندان من را، گفت با اون این صحبت ها را میکنن. کی در بر من میستد؟ سعد ابن معاذ از جاش خیست، این ای اوس بود. گفت که ای رسول اکرم، اگر از قبیله ما کسی در خاندان تو صحبت میکند ضربنا عنقه، ما گردن او را میزنیم. گفت در ننگ و ناموس عرض خانواده تو ما صحبت نمیتیم بزند کسی از قبیله ما، و اگر از دیگر قبیله هست تو ما را بگو، ما کاری او را میبینیم. از قبیله خزرج، از اونجا اوس خزرج که با هم زندگی میکردن، از اونجا سعد ابن عباده خیست. اون را یک کم ترک ننگ و ناموس قومی گرفت. سنی سعد ابن معاذ گفت که
تو هیچ کار کردن نمیتونی گفت. اگر از ما باشد ما تحقیق میکنیم. سر صداها در مسجد به نهایت زیاد شدن میان صحابه. اوس و اخرت شما ببینید یک منافق در عالم اسلام آتش سر داده است. برای بزرگان میگه که الفتنه نائمه لعن الله من ایقظها. فتنه همیشه خواب است، خدا لعنت کند اون شخص را که را بیدار میکند. برای قرآن میگه الفتنه اشد من القتل. از آدم کشی گناه سنگین در اسلام نیست، لیکن قرآن میگه الفتنه اشد من القتل. فتنه از آدم کشی هم بدتر است. فتنه داختن در میان جامعه، در میان مردم. یک منافق یک صحبتی کرد میان صحابه اوس و خزرج در جان یکدیگر افتادن. رسول اکرم در منبر است میگه خاموش باشین، ساکت باشین، چیزی نمیگه، قوم آرام میکنه، میفراید. راست خانه ابوبکر صدیق میآید، عایشه مادر مولا میبیند. در اونجا صحبت با عایشه مادرمان میکنه که عایشه مادرمان بعد از نزول 10 آیت برای پاکیش رسول اکرم بخشیدن نمیتواند. میگه یا عایشه، ای عایشه، میگه اگر تو پاکی سأبرئک الله، الله بزودی پاکی تر اعلان میکند. اگر تو در این گناه دست داری، توبی الی الله و اعترفی و اعتراف کن، توبه کن. کسی که اعتراف میکند، توبه میکند، تاب الله علیه، الله تعالی را میبخشد. عایشه مادر من گفت چی میگه در شأن من؟ ای پدر جان، گفت عجیبی رسول الله. رسول الله را گفت جوابته. یا امه، ای آچه جان، عجیبی رسول الله. رسول الله را جوابته. گفت چی میگه این؟ از اینجا بود که قصه مختصر رسول اکرم خانه رفتن. روز بعدیش از اونجا که ان الذين جاءوا بالافك، از اینجا 10 آیت برای پاک دامنی عایشه نازل شد. عایشه تمامی زندگی میگفت که انا اصغر، من کوچکم، ینزل علی القرآن و یصلی بها، یعنی من کوچکترم که در شأن من قرآن نازل شود، در نمازها تلاوت شود. من خودم کوچک از این میبینم. لیکن 10 آیت با پیامبر آمد. پیامبر اولی سخن کردن گفت یا عایشه، اما الله تعالی گوشد پاکی تر اعلان کرد. خستن آمدن مادر عایشه را خبری دادن، گفتن عایشه را بگو عایشه مادر اونای جاش نخستن، بلا نشیدن. گفت اما انا احمد ربی، من پروردگار ما هم میگم اون پاکی مرا اعلان کرد. برای همین سبب نزول سوره نور همین است که پاک دامنی عایشه مادرمان در 10 آیت در اونجا ذکر می شود و همه منافقین روشان سیاه می شود در بین مدینه، همه ذلیل و خوار می شوند در میان جامعه که اینا چقدر بهتان سنگین در خاندان نبوت بستند. خداوند عرض و آبروی هر زن و دختر مؤمن مسلمان را حفظ کند. خصوصا پروردگارا دختران و جوانان و زنان ملت ما را حفظ کند، ملت اسلام را حفظ کند و جوانان ما را ننگ و ناموس عطا کند. پروردگارا انسان هایی که فتنه میارند در میان جامعه، الله اینها را هدایت و توفیق بندگی نصیب کند برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم.